آموزش ما از اینجا شروع میشه. آموزش اصلی که شما باید حداقل این رو به مخاطبین خودتون به اشکال مختلف آموزش بدید. اونم این که ما اینجا یه قسمتی داریم وبسایت منیجمنت کنسول. بعد از اینکه پلن رو خریداری بکنید، اینجا البته یه چیز دیگه برای شما مطمئنا نوشته که اون یه دمو برای شما که هیچ چیزی توش نیست و کاری هم شما نمیتونید انجام بدید. تا زمانی که پلن رو نخرید این امکانات در اختیارتون قرار نمیگیره. وبسایت منیجمنت کنسول رو که باز بکنید، یه صفحه‌ای به این شکل در اختیار شما قرار میگیره. این صفحه منوهاییه که شما میتونید اینها رو کم و زیاد بکنید، یعنی منوهای بالای سایتتونه. حالا من بذارید سایت این دریم خودم رو باز کنم و اونجا اینها رو به شما نشون بدم. خب این سایت این دریم داتا. شما این منوهایی که این بالا دارید میبینید رو، اینها رو شما میتونید از طریق کنسول خودتون میتونید کم و زیاد بکنید، توضیح بنویسید یا هر چیز دیگری. این هم از صفحه. قسمت پروداکت که شما از طریق قسمت پروداکت میتونید شاخه بندی و گروه بندی محصولات رو انجام بدید. به عنوان مثال اینجا این کاتگوری ها، البته من بقیه کاتگوری ها رو غیر فعال کردم که اینجا توی ادمین دیده نشه، اما ببینید در هر صورت اینجا چیزی که هست، این کاتگوری ها رو شما میتونید ایجاد بکنید. من الان این گروه رو که وومن هست رو نمایش گذاشتم دیده بشه، به این سبب که میخوام این رو به شما آموزش بدم. اگه قرار بود بقیه رو بهتون نشون بدم خیلی صفحه حجیم میشد و یه مقداری زمان میبرد. شما میتونید گروه بسازید اینجا. مثلا اینجا میتونید اد گروپ رو بزنید، مثلا بیاد یه توضیح در مورد اون گروهی که مد نظرتونه بدید. مثلا به عنوان مثال اینجا نوشته هوم اند گاردن، میتونید اینجا هوم اند گاردن رو اد کنید، یا میتونید شما ویال پروداکت رو بزنید، تمام محصولاتتون رو به صورت یک جا مشاهده بکنید. قسمت اسپوتلایت که این بالا شما دارید میبینید مربوط میشه به این اسپوتلایت هایی که توی سایت قرار گرفته. ببینید چند تاست. من خودم به شخصه 5 تا اسپوتلایت گذاشتم که رو هر اسپوتلایت شما موس رو نگهداری به یه صفحه ای ارجاع داده میشه، یعنی به صفحه مثلا محصولات مربوط به این کالا هست، یا مثلا اینها اگر الکترونیکی باشن میرن وارد صفحه الکترونیکی. اما یه قسمتی داریم اینجا به اسم مین کات باکس که این مین کات باکس شما میشه دقیقاً محصولاتی که اینجا قرار میگیره، یعنی توی این منوهای پایینتون شما اینها رو میتونید خودتون اد کنید و برای خودتون اینها رو قرار بدید، یعنی گروه های اصلیتون. قسمت های دیگه که ممکنه برای شما جالب باشه قسمت کاتگوریه. شما میتونید آنالیتیک گوگل رو یا وریفای گوگل رو برای سایت خودتون بذارید. خب من ببینید اینها رو نذاشتم به این سبب که آنالیتیک گوگل رو نگرفتم. خب این اشتباه بود، چون نمیتونستم آنالیز بکنم که واقعا بازدید کننده‌ای که برای این دریم میاد از کدوم کشور میخواد وارد بشه، به خاطر همین این رو نذاشتم. و خب قسمت های بعدی مثلا لوگو انتم، شما میتونی برای سایتت اینجا لوگو میتونی تعیین بکنی که این لوگو رو بعدا میتونی حتی خودت هم بری آپلود بکنی، یا تمتون میتونی رنگی بکنی یا هر چیز دیگه ای. و اما قسمت جذابی که توی این سایت هست قسمت ایمپورت پریست هست. پریست یعنی چی؟ ببینید الان مثلا یه دونه دیفالتش علی اکسپرس هست. ببینید تو صفحه اصلی افلیت سیستم به شما گفته که شما میتونید 2 تا سیستم رو اد کنید توی سایتت، یا 10 تا سیستم، یا 5 تا سیستم، یا آنلیمیتد. این پریست ها بابت همینه، یعنی شما میتونید اینجا نیو پریست رو بزنید، یا میتونید همین علی اکسپرس رو کپی بگیری، مثلا اسمش رو بذاریم بنگ گود، برای سایت بنگ گود. اگر فایل های اکسلی که این سایت ها به شما میدن، مثلا ببینید این بنگ گود من، این به اضافه رو بذارید من بزنم، میاد محصول این پایین اد میشه. نگاه کنید 1 از 100 این محصول رو میزنم میشه 2، این محصول رو میزنم شد 3. میبینید اینجا رو ببینید، جایی که مثلا شده 3 قرمز رنگه، این یکی میشه 4، این یکی میشه 5. اگر من اینجا این دکمه زرد این بغل اکسپورت رو بزنم، میتونم یه خروجی اکسل دریافت کنم از بنگ گود که این خروجی اکسل باید عناوین قسمت هاش رو پیدا بکنم، مثلا تایتلش تو کدوم قسمته، چندمین بخششه. حالا بذارید من این رو
در قالب یه فایل اکسلی که الان دارم از بنگود براتون باز میکنم و بهتون نشون میدم. مثلا بذارید همینجا من الان همین رو باز بکنم و اینجا یه خروجی بگیرم بهتون نشون بدم، فکر کنم بهتر باشه. هم مزیت این افیلیت داش سیستم دوت ORG رو میبینید و همین که متوجه میشید آقا این بنگودم یکی از اون ابزار خیلی خوبه. ببین من الان از بنگود 5 تا 10 تا محصول رو انتخاب کردم. 100 تا میتونم انتخاب کنم و 100 تا محصولش رو میتونم انتخاب. من 10 تا رو انتخاب میکنم، این دکمه زرد رنگ رو میزنم اکسپورت، یه خروجی به من میده به این شکل. ببینید چقدر سریع داد. این رو ذخیره‌اش میکنم و روی این فایل کلیک میکنم تا باز بشه. خب ببینید الان من محصولاتی که انتخاب کردم رو، حالا شما ممکنه برید فقط موبایل رو انتخاب کنید. خب برید فقط موبایل انتخاب کنید، اتفاقی نمیفته، خیلی هم خوب. حالا اینجا تشکیل شده از چند تا حرف A, B, C, D, E, F البته آخرینشه. میشه A میشه 1، B میشه 2، C میشه 3، D میشه 4، E میشه 5، F میشه 6. خب قسمت هایی که برای ما مهمه. خب A میشه 1 یعنی اسم کالا، درسته؟ پروداکت نیم محصول ما چیه؟ تایتلش چیه؟ اینه. من مثلا میخوام این رو الان به عنوان تایتل بشناسه. خب میام تو پلن خودم، تو سایت افیلیت داش سیستم، اینجا نوشتم بنگود، اینجا نوشته تایتلش چیه؟ تایتل، از این اعدادو پاک کنم که به اشتباه نیفتید، اینها برای علی اکسپرسه. اینا که فقط قرمز هستن توی این وبسایت مهمن، نه چیز دیگری. خب تایتل میشه 1، پس من در مقابل تا ایندکس تایتلش میزنم 1. پرایس ایندکس، محصول قیمتش چقدره؟ 1 شد تایتل، 2 شد URL، 3 میشه پرایس، درسته؟ پس این میشه 3. پس مقابل پرایس ایندکسش میزنیم 3. آیا دیسکانت تخفیف هم داره یا نه؟ اگر نداره چیزی نزنید. مین پیکچر، آدرس عکس اصلی این محصول کجاست؟ خب 1 شد تایتل، 2 شد URL، 3 شد پرایس، 4 میشه ایمیج URL. خب اینجا میام 4 میزنم. خب اینجا نوشته ستاره بعدی، این ببینید اینا دیگه کاری به بقیه ندارم، اما اینجا نوشته کلیک URL ایندکس. اون چیزی که اینجا به اسم پروموت شناخته میشه، یعنی پروداکت URL شناخته میشه و البته پروداکت خیر. پس تایتل میشه 1، URLش میشه 2، پرایسش میشه 3، ایمیجش میشه 4، پروموتش میشه اون چیزی که برای ما ایجاد شده، یعنی لینکی که برای ما قابلیت استفاده رو داره. هرچی پروموت دیگه، پروموت شد تبلیغاتی مربوط به ماست. اگر ما پروداکت URL رو بزنیم انگاری مثلا هیچ زحمتی، هیچ سودی نصیبمون نمیشه. به این خاطر که ما لینک مستقیم محصول رو داریم میدیم به ملت که برن خودشون از اون سایت خرید بکنن، اما ما پروموت برامون مهمه، یعنی لینکی که برای ما ساخته شده. پس این شد چند؟ ای میشه چند؟ 1، B2، C3، D4، E5. پس من میام اینجا کلیکش رو میذارم 5. حالا اینو ادش میکنم. دقت بکنید بنگود هم اضافه شد. وقتی بنگود اضافه شد یعنی شما دیگه یه دونه قسمت دارید، یه دونه پریست دارید. این پریست ها رو کجا میتونید استفاده کنید؟ میایید صفحه اصلیتون رو کلیک میکنید، میاد تو قسمت پروداکت، میرید وارد قسمت، مثلا یه قسمت من میسازم الان. خب من یه قسمت ساختم به اسم بنگود، ادش میکنم. خب میگه اضافه شد، برمیگردم اینجا میبینید بنگود اضافه شده، بازش میکنم بنگود رو و اینجا نوشته import bulk product. import bulk product. خب من صفحه پروداکت رو برای ایمپورت بالک به صورت کلی باز کردم. ببینید شما در 1 ثانیه، در چند ثانیه میتونید تا 10,000 تا جنس رو با یک فایل ارسال کنید.
از بین پریست ها. پس این مهم بود که شما میرفتید توی تنظیمات پریست ها رو تنظیم میکردید. مثلا من علی اکسپرس رو داشت خودش، خب هیچی، یه بنگود اضافه کردم، فردا ممکنه برم مثلا آمازون اضافه کنم، پس فردا ممکنه هر چیز دیگری توی این سیستم اضافه بکنم. خب من بنگود رو انتخاب میکنم، کاتگوریش رو مثلا میگم توی قسمت زمانه، فایل اکسلش رو اینجا CSV فایل باز میکنم، این مربوط به سایت بنگود، فایلش رو انتخاب میکنم. ببینید این فایلی که الان دانلود کردم 6 کیلوبایت، میزنم اوکی. الان پس ما برای سایت بنگود با اون قسمت هایی که داشت، یعنی تایتلش، پرایسش یا هر چیزی که مشخص کردیم، میخوایم این جنس رو آپلود بکنیم. خب البته بذارید من این رو بذارم توی دسته‌بندی خودش. اجازه بدید من یه بار دیگه این رو بسازم. من قسمت تلفن رو هم اکتیو کردم، اینجا ایمپورت بالکو میزنم، بنگود رو انتخاب میکنم چون محصولش مربوط به موبایل هست. من این دسته رو الان نمایش عمومی میدم که دوستان ببینن. فایل مورد نظر رو انتخاب میکنم و الان قبل از اینکه این رو بزنم اجازه بدید من توی سایت ایندریم اینجا رو به شما نمایش بدم. اول ما الان اومدیم توی دسته فون و قسمت موبایل فون، درسته؟ ببینیم یه بار دیگه. الان اومدیم توی موبایل فون توی سایت. الان میخوام یه دسته ایمپورت بکنیم. قبل از اینکه این دسته ایمپورت بشه رو شما اینجا ببینید. آخرین محصول رو میخوام ببینیم که چیه. ببینید آخرین دسته اینها هستن، درسته؟ یادتون باشه $20 قیمتشه. حالا اگر دوباره رفرش بکنیم بازم این همینجا سکون نمیخوره. یه چند ثانیه صبر میکنیم. خب ببینید بازم همینه، هیچ فرقی نمیکنه. پس توی قسمت فون اومدیم موبایل فون. حالا میریم توی نرم افزارمون. من یه فایل اکسل از بنگود گرفتم، حالا یا از علی اکسپرس، از هر جا میگیرید باید دسته‌بندی پریست خودش رو انتخاب کنید. میتونید اینجا پریستاتون رو تنظیم کنید، ولی این پریست ها بر اساس پلنیه که تهیه کردید. کاتگوریتون رو انتخاب میکنید، تو چه کاتگوریه، مثلا لباس زنونه است، موبایل، هر چی هست انتخاب میکنید. اینجا فایلتون رو انتخاب میکنید و ببینید این فایل خیلی مهمه. شما این فایل رو اگر از علی اکسپرس گرفته باشید بیاید توی بنگود ایمپورت بکنید، درست نمایش نمیده، یعنی کل زحمات تو میره هوا. همه رو شما باید بشینید حذف کنید و این یه مقداری براتون ممکنه زمان بر باشه. پس دقت بکنید توی این. پس پریست ما میشه بنگود، کاتگوریمون میشه موبایل فون، CSV مون هم میشه برای سایت بنگود که موبایله، اینم اد. خب ببینید 8 تا محصول گفت آپلود شد، 8 تا رو فرستاد. خیلی زمانی کمی هم. حالا شما اگر 990 معمولا توی علی اکسپرس 990 تا 1000 تا جنس رو تو هر فایل اکسلی به شما میده و شما میتونید اونها همه رو ایمپورت بکنید. خب من برمیگردم، میریم قسمت رو ببینید اینم محصولات تا 1/1970. البته این جنسایی که این سایت بنگود داده ببینید تاریخش هم گذشته و ممکنه اصلا الان نمایشی هم نده برای ما، چون تاریخایی که بنگود داده متاسفانه اکسپایر دیتاش باطل شده. ما میتونستیم اونجا چیزی وارد نکنیم، ولی الان اتفاقی که میافته با ببینیم آیا نمایش میده یا نه. خب سایت ایندریم رو اون قسمت موبایل رو الان باز میکنیم و میبینیم. خب این سایت ایندریم، یادتون باشه الان ما با این عکس رو داریم میبینیم، درسته؟ و ما رفتیم اینجا آپلود رو انجام دادیم. حالا میایم میزنیم قسمت موبایل فون. بفهمید محصولات اضافه شدن، $148. خوبه. اینا چند تاست؟ 4 تا، اینم 4 تا، 8 تا جنس اضافه شده. حالا میخوایم ببینیم چه ببینید این 160,000مین جنس منه الان، همین ماشین اسلایی که دارید میبینید. بذارید من این جنس رو باز کنم. اگر این جنس عکس دیگری داشت اینجا عکساش میومد و اینجا دکمه خرید رو که من بزنم
به سایت بنگود منو میفرسته. البته این بنگوده تاریخ انقضاش مشکل داشت، خدا کنه جنسش رو درست نمایش بده، یعنی جنسش وجود داشته باشه و هست بعد درست وجود داره. خب الان شما دارید به زبان ترکی اینجا رو میبینید، چون من سایت رو بعد از اینکه باز بشه ببینید تی آر نوشته، چون من خودم اینو تنظیم کردم که بعد از اینکه تو سایت تو کامپیوترم بزنم به زبان ترکی باز بشه، ولی شما رو اون کلیک بکنید دقیقاً هم به دلار به شما نشون میده و هم به زبان ترکی. مستقیم شما رو آورد تو صفحه فروش. الان شما این جنس رو بخرید تو جیب من پول رفت، یعنی من درصدمو میگیرم، درصد فروشی که این سایت داره میفروشه رو به من پرداخت میکنه. خیلی خوب، پس شما متوجه شدید، فقط کافیه جنستون رو آپلود بکنید و بعد از اینکه آپلود کردید اتومات خودش توی صفحه همه کاراشو دیگه انجام میده، هم لینکشو داد هم همه کاراشو. یکی از مزیت‌های دیگه این سیستم اینه که شما اگر این سرشاخه اصلی رو که باز بکنید محصولات جدید این گروه رو میبینید. حالا اگر